سلام، یاور هستم از مجموعه آفریدار. به جلسه 12 بلندر خوش اومدید. خب ما تا اینجا مدلمون رو پیش بردیم. خب من هنوز گفتم متریال رو بهتون نگفتم. امروز دیگه ادان دیگه فقط میخوام استفاده کنم که اون ادانم مربوط به متریال میشه. در واقع توی ادانامون باید بیایم اینجا نصبش کنیم. اسم ادان ریل تایم متریاله. حالا من شیفت و ای بزنم، نگاه یه سری گزینه‌ها من بیشتر دارم. یکیش از اونا ریل تایم متریاله که اینجا یه سری متریال‌های آماده به من میاد میده که اینم جزء پلاگیناییه که میتونید از سایت صافساز دانلود کنید و استفاده کنید. که حالا مثلا اگه من فرض مثال من این کفر رو انتخاب کنم رو متریال این چیز رو انتخاب کنم روی متریال قهوه‌ایه که باشم، شیفت و ای رو بزنم، فقط در همیت بدونید اینجا مثلا متریال چوب رو بیام بزنم، اتفاقی که میفته میاد متریال چوب به این کفه اضافه میشه. میبینید چه اتفاقی افتاد؟ میگم امروز نمیخوام متریالیاتون باز بدم فقط میخوام برای که این کار حالا کارمون یه خورده خوشگل‌تر بشه از این گزینه‌ها استفاده کنم که این متریال هم یه سری گزینه این پایین داره. حالا من قسمت اسکیلش هم مثلا میام دستکاری میکنم که این کفم یه خورده تر و تمیزتر در بیاد. آها میبینید در همین حد فعلا بدونید کافی هست. من این رو خاموش کنم که به این شکل ببینیمش. یا مثلا این میزه رو اگه من انتخاب بکنم باز شیفت و ای، این متریال چوب، مثلا این چوبه رو به این کار بدم. این نه بذار، آها این بافت چوبه هست. سایزش هم من میتونم اینجا ریز و درشت کنم که حالا بافتش چقدر باشه، برجستگی چقدر باشه. این حالا میگم این حالا متریال یه خورده زمخت چوبه، یه چوب بهتری نداریم. آها این بهتره. اینو میدم به صندلیام، همینو میدم. خب من به این صندلی‌ها هم بذار انتخاب کنم و این کاره این متریال چوب رو بهشون دادم. خب البته باز ما قبل از این مرحله برای کاری دیگه هم میکردیم ولی حالا در همین سطح که ببینیدش کافیه. خب ولی اگه دقت کنید چوبی که من دارم روی این یه جاهایش کشیده شده. نگاه کنید اینجاها یه جایی کشته شده، این فرمای بغلای جایی کشته شده چون کار من آن رپ نشده. آن رپ در واقع چی هست؟ آن رپ باز شده یه فایله. یعنی اگر فرض مثال من اینجا شیفت و ای یه دونه باکس داشته باشم، میبینید اینجا تو قسمت یو وی اگر من باز شده این مکعب، یادتون موقع بچه بودیم کار دستی درست میکردیم گفتن یه مکعب درست کنید با این بچه ها، میام درست کردیم، این باز شده اینه و زمانی که من میام اینو ادیتش میکنم، در واقع مثلا این باکسر رو میام اکسترود میکنم، این دیگه از اون باز شده میرزه به هم. میبینید الان من تب بزنم دیگه این باز شده اون نیست، به همون شکل مونده. و اگر من متریالی دوباره به این بدم این دیگه مثل قبل کار نمیکنه. برای که این سریعتر کار کنه من حال فقط در همیت بهتون میگم تو قسمت UV اینجا اسمارت UV آبجکت من روش میزنم. اوکی میبینی الان باز شدهش خودش اتوماتیک اومد باز کرد این شکل رو. حالا برای صندلیام هم میام تو قسمت چیز برای میز تب A تو قسمت UV اسمارت آبجکت آن رپ، درست شد، زدم. حالا باز برای صندلیام هم تب A UV اسمارت UV شو میام اینجا میزنم. پس میبینید الان خطای اینم درست شد. نگاه فرق این صندلی نگاه کنید، الان بافتای این و بافتای این میبینید با هم فرق میکنه. A UV اسمارت UV آن رپ. خب اینم درست شد. پس اینم قضیه اول. الان ما باید تک تک یکی اینا رو درست کنیم. یعنی از اول تو استارت مدلینگ
اول مدلتون رو تموم میکنید. تموم که شد میرید سراغ آن رپ و در نهایت تو استارت آخره که میرید سراغ متریال دایی و نورپردازی و بعد تکثیر. یعنی صندلیه هم باید اول بیاید چیکار کنید؟ قبل از که کپی بزنید آن رپ شده باشه مدلش تا متریال تکمیل بشه، بعد شروع کنید کپی زدن که موقع کپی میکنید آبجکت با متریال و همه چی بیاد برای شما کپی بشه. خب اینم الان متریال کار من بود. میتونه حالا این روشن‌تر هم داشتیم. آها این خب برای این جلسه بس. فکر میکنم جلسه بعد بچه ها متریال آموزش میدیم، بیسیک متریال. تا جلسه بعد.